سلام و احترامی بسیار زیاد تا خدمت تمام شما. امیدوارم که روزی شما تابال خوب گذشته باشه و درسایی که در روزه گرفته میشه و سودهایی که برای بدن در ماه روزه نصیب یاده میشه تمام شما انشاءالله استفاده کرده باشین. ما در خدمت شما چندین فرض کردم که هر چیز را، هر نعمت را که خداوند عالم خلق کرده و هر چیز دیگر که انسان ایجاد کرده یا اختراع کرده جور کرده او برای یک هدف خاصه. اگر در خودم زو هدف برای خودم زو هدف او استفاده نشنه او نتیجه شی سرچپایه الٹا نتیجه میده، یعنی بجای فایده تاوان میده. ما گام قد شما نقل کرده اون کمی و او بری ازی آدم مخرا کی تشنگی آدم میداشنه و امو ضرورت کی در بدن انسان امو قصد کی انسان برای او ضرورت داره امو پرشنه. خودشون خبرن که او حد را کدم همیشه بخوره ناجوریا بسیار قدر ناجوریا رو دورمونه و یکو کس که ما گا ریزه بودم دیگه ریزه خونه بودم جوان بودم که دا خوردو شرط میزد آخر شی اونو از بس که کلو خورد 100 روپیه یک جک شرط میزد که ما خدا 6 جگه وچین که 5 جگه وچین آخر شو بیچاره ده یک بلوک ناجوریا اخته شد. نه امی رقم کلو مثالا شمار داده بودم که تفنگ برای حفاظت جور شده. اگر تفنگ غیر از حفاظت هر استفاده دیگه تاوان داره. یا آدم مکشه یا نفاق میندازه یا فساد میندازه یا ملموت پیسه خرج میشه بلیش دیگه کارتوس شی گولی شی یا مرمیش بے پیسه نمایه نه مفت هم نمایه دیگه. میره کم همی سوشل میڈیا کی هر کس جور کده وسایل ارتباط را تمام شده بری ازی جور کده که انسانا قد یک دیگه خو رابطه کنه، قد یک دیگه خو دوستی خو زیاد کنه، قد یک دیگه خو محبت پیدا کنه، از یک دیگه خو استفاده کنه برای تکامل، برای ترقی، برای پیشرفت. اگر ایرا مور شما هر کس که باشه اگر ایرا سوی استفاده کردی غلط استفاده کردی مطلب نه اگر برای امزی هدف کی جور شده اگر برای امزی استفاده نکردی بزی در هر صورت تاوان داره فایده نداره. مو دمیر وزا خبرها بسیار داغه هر چهار طرف داغ خبرهای بس متاسفانه فیسبوک را که توق منی امو آقای بازل نکویبین بسیار خوب کام گفته بود که مو شما باید قدردیه خود بیشی د دلیل د منطق د پیار د محبت د اخلاص د صداقت قدردیه خود گپ بگی هر چیز را که خوش داری ورم اظهار کنی، هر چیز را که خوش نداری ورم د انسان علی اظهار کنی. لیکن مو شما بجای زی که د پالو یک دیگه خو بیشی قدردیه خود دلیل و منطق بگی مو تمام روز یک دیگه خود دوکری منی توهین منی دشنام منی و امو کونا طریقه رو دوباره در آزمایش منی امو کونا طریقه که هر کس یو کس خوش نماد بس مگه کافره دیگه مو یک حدیث پیغمبر هم استا اتمن شنیدین مگه هر کس کی دیگه کس را کافر مگه از منی از دو اردو یک شی ضرور کافره. یعنی امو آدم کی مثلا احمد محمود را کافر میگه نه یا خود اسکدنی محمود کافره اگر محمود کافر نیه بس خود احمد کافره که چرا محمود را کافر گفته ازی اردو دا قول دا قرار حدیث پیغمبر ازی اردو یک شی اتمن کافره دیگه مهربانی کن امی دو دشنام را پس بند کن امی یک دیگه خود کافر مگین امیرم بند کن. حال تازه ما یک پوست روش کدم یک از دوستای مو پوست کده مرگ بر ضد ولایت فقیه بس تایش یک آدم دیگه کمنٹ کده که زنده باد ولایت علی بازی باز کمنٹ کده که مرگ بر ضد ولایت فقیه مرگ بر ایجنٹای اسرائیل و امریکا. دیگه از برای خدا همیتر نکن نه اگر تو یکو چیز را خوش داری خود تو حق بیدی دیگروره که او امور خوش نداشته باشه. اگر تو یک چیز را خوش داری بس تو حق داری که خوش داری لیکن تو دیگه کس را حق بیدی که امور چیز را خوش نداشته باشه. یعنی ما از تمام شما فقط برای نمزی امروز نه ویدیو جور کردم اگرچه امروز بسیار ویدیوی دور دراز دل ما بود که جور کردم فقط دوستا و آدم کردم لیکن ما امروز فقط بلدی زی ویدیو جور کردم که از برای خدا از برای قرآن امی فیسبوک را امی دنیای مجازی را امی میڈیا را سوشل میڈیا را امی را مو چرا برای نزدیک شدو استفاده نکنی
امیر چرا مو قدگی خود تفاهم پیدا نکنی توسط امزی چرا مو قدگی خود مهر محبت پیدا نکنی چرا مو قدگی خود دوست نشنی که مو بلده دیگرو جنگ کنی حالی دیگرو راست مگم دیگرو نه خب ما مثلا زیاد د تفصیل نمورم که دوستا که یک بلوک شی متاسفانه هم تحمل نداره هم عقل نداره دیگه مو یک دوست هم روز میگفتن اونا که ایکا بابیش ایکیش تیم نه وقت نداشته ده که اونا رو تربیت کنه اونا ده فیسبوک کلو دو کرینه یا منای که خوار و مادری خود چی عزت و ابرو نداره اونا خوار و مادر دیگرو را ده فیسبوک ده یوتیوب احترام نه دیگه ما از تمام شما خواهش نم که از برای آینده امزی اولاتا از برای مستقبل امزی اولاتای خودون مو از برای مستقبل امزی جوانای خودون مو یک دیگه خورا د فیسبوک تانکری نکنی تشکری نکنی بیشی دم فیسبوک خودون قد یک دیگه خود دلیل بگی منطق بگی یک دیگه خورا قناعت بدی بس دکتر علی شریعتی میگفت که اگر دو نفر روشن فکر اگر دو نفر عاقل روی بروی مشه صدها دریچه فکر بلی اردوی زی آواز مشه مو شما چرا کوشش نکنی که مسائل رو بفهمی مو شما چرا کوشش نکنی که قد یک دیگه خو نزدیک شنی محبت پیدا کنی مهر پیدا کنی دلسوزی پیدا کنی گپ دور دراز بشه ما خالی یک گپ را مگم امی شریعتی دکتر علی شریعتی سردباری سلام گپ زده بود نه مفتی سلام علیکم بسیار کلو در زندگی انسان خوب نقش بازی میتونه خوب کردار ادا میتونه این سلام بری زیه کی سلام علیکم یعنی تو سلامت بشی یک فقط همی قسنیه که ما درو دعا منم که تو سلامت بشی یعنی ما هم د سلامتی است تو ذمہوارم که ما برای سلامتی است تو ایگو کار کنم تو کی مگی وعلیکم السلام یعنی بس تو د جواب شمگی که من بله سلامتی است تو ذمہوارم که ما برای سلامتی تو کارا کنم دیگه قوما دوستا ریزا کٹا اینی مای روزه که ما باید خود از بدیها از خرابیها دور کنی نه دیگه ما ایرانم که امو کسایی که سنگ مذهب را در سینه خمیزنه امو کسایی که تمام زندگی دیگرو کافر خود مسلمان مگه اونمون ده این روزا در فیسبوک از خوار و مادر تا غب نمگه از لعنت و از کافر از کفر کم گبش نمگه هر کس کی خوش شنامت گره تو ایجنت اسرائیلی تو ایجنت امریکایی دوای بسیار کلو بد میسته نه ما دمزی ایرانم که هر دمی مای روزه که ما کوشش منی خود اصلاح کنی دمی مای روزه که ما کوشش منی معایبای خود اصلاح کنی دمی مای روزه ما کوشش منی که از خراب چیزا از بد چیزا پرهیز کنی مو دمزی مای روزه هیچ قرار نداری گو کس که گپ مگر گپ چه خوش منم هست خلاص مثلا حسن رضا علی مگا گفته بود نه ما مر قنجقش گفته بودم که حسن رضا مگا یار مو اختلاف روزانه داره مثلا ما این کالای سیاچوک پوشیدم نه تو کالای سفید ممکنه پوشیده باشی ما موی خو پسکی شانم تو ممکنه بغلنکی شانه کنی ما اینا کتا برود اشتم تو ممکنه ریزه برود داشته شی تو ممکنه هیچ برود نداشته شی ما ریش نه اشتم تو ممکنه خوب کتا ریش داشته باشی کاملا تمام اختلافه لیکن در سر امزی مو چر جنگ ننی چرا دجان یک دیگه چنگاو نمشی چرا یک دیگه خوار مادر ننی زوی تو چرا کالای سفید پوشیده ما کالای سیاه پوشیدم او فلانی مادری تو انتر کنم تو چرا برود نداره ما برود دارم سرم زناخ مود یک روزنامه میتر نکده نه مو باید یک دیگه خود تحمل کنی مو باید دیگه خود برداشت کنی ما از رزگگی میشنم که ما از بسیار اهم روزات کرد میشی این اهم ترین وقت برای آینده ما برای مستقبل ما برای سرنوشت ما مگر مو تبال یمی اهم وقت رایج یه احساس ایش نکده یہ سر مدرک تمشا امیدوارم که دوستا امی گبای مرا گوش کن و از هر طبقه کی تعلق دارین از هر جای کی تعلق دارین از هر فکر از هر سوچ کی تعلق دارین مهربانی کن قدگی خو دلیل بگن مهربانی کن قدگی خو منطق بگن خداوند تمام شما رو نگاه کنه تمام شما خوش بشین تمام شما سلامت بشین